سلام دوستان عزیزم از کانال آموزشی حرفه‌ای دازور ترینینگ. دوستان عزیز، دازور علی هستم خدمت یکایک دوستان عزیزم. دوستان عزیز، در این مبحث امروز سعی میکنیم آنتنا را کامل تشریح کنیم براتون که باید چیکار کنیم و واکنش تک به تک آنتنا را چطوری محاسبه کنیم، برخورد، برگر، واگرا، همگرا، خلاصه مباحث خیلی زیادی داریم. دوستان یه خواهشم که ازتون دارم در محیط‌های باستانی که مقبره‌های باستانی هستش، خواهش میکنیم یعنی تا حتی المقدور 100% مطمئن نشدین به آرامش اون مقبره ها دست نزنید و دست درازی نکنید. به چه دلیل؟ چون اینا بودن که بنیانگذار این تمدن بودن و باید در آرامش باشن، اونم همیشه. این که بزنی جا به جا کنی حالا حریمشونو یا دست به استخوناشون بزنی درست نیست و از هر لحاظ بالاخره یه توهین حساب میشه. دوستان در جریان باشید. مقبره دیدید تا 100% کار مطمئن نشدید به هیچ عنوان دست نزنید و حفاری بیمورد انجام ندید و این مقبره ها هم آسیب بهشون نرسونید. حتی اگر هم یه جایی زدید و چیزی هم بود، استخوان‌ها رو سر جاشون قرار بدید که یک به قولی انرژی کارماست دیگه، شامل حال همه میشه و امیدواریم بهترین ها شامل حال دوستان بشه. دوستان عزیز، میریم رو بحث آنتن ها. عزیزان، من صحبت کردم، گفتم بسته به مشت دوستان عزیز، مثلا ما امروز از پایه های تقریبا سبک استفاده کردیم. به چه دلیل؟ به این دلیل که این پایه ها از لحاظ وزنی سبکترن، شاید نصف اونا وزن داشته باشن و مشت دازور هم خسته نمی کنن. ببین دوستان، حالا یکی قوی هیکل بالاخره ورزیده است، شاید بتونه یه وزنه پایه میگیم پایه آنتنای 700 گرمی هم با خودش جابجا کنه، یکی بتونه نیم کیلویی. و دوستان ما اینا را به خاطر که رو مش فشار نمیاره و کمتر هم خسته کننده است، حتی دوستان که از بقیه پایه استفاده میکنن میتونن تراش بدن و مقداری از وزن همونا رو هم کم کنن که رو مشتشون فشار وارد نکنه و وقتی مشتت آروم باشه ذهنت هم آروم هست، پس دچار تنش نمیشی و بهتر نقاط اصلی رو میگیری و هیچ نقطه فکرم نمیزنی. به چه دلیل؟ به این دلیل که آرامش ذهن و جسم به هم وابسته است. اینا خدمتتون عرض کردن که بسته به قدرت بدنیتون میتونید ببین الان این پایه راحت تو مشت جا میشه، بعضیاش نه و تورتانه، چون خودم از دو نمونه استفاده میکنم. اینو گفتم حضور دوستان عزیز که حتی اگر پایه سنگینم دارن میتونن از بدنه، نه جایی که سوراخ هستش، اینجا تحت شرایطی نباید آسیب بخوره. شما میتونید از کمربند به پایین رو تراش بدید که وزن کمتر بشه، 100 گرم 150 گرم بالاخره وزنش کمتر بشه که برای شما قابل استفاده تر باشه و خستگی آنچنانی هم دوستان عزیزم نداشته باشه. پس این نکات هم به ذهنتون بسپاره. این که یه لحظه دیدید یه پایه تو دستتون سنگینی میکنه، شما بس متریال کار هستش و قرار گرفتن دقیق حالا آنتن. ما دو نمونه آنتن اینجا داریم. ببین دوست من، ما هدف قرار گرفتن آنتن در پایه ها هستش. ما یه پایه داریم، یه آنتن داریم، وقتی رو پایه سوار میشه شما میتونید پشت شستتون رو اینجا بچسبونید. این یه نوع آنتن هستش. به این شکل خوراک در نزدیکترین جا، حالا میتونید خوراکم اینجا کف دستتون پشت آنتن بذارید، ولی حالا ما میگیم نزدیکترین جا، بالاخره دلیل دارید و اونم خوب هستش. حالا این یه آنتن اگه دوستان حضور ذهن داشته باشن، یه سانت، شاید 1.5 سانت
بیرون از پایه باشه و پشت شست اساسی قرار میگیره پشتش. حالا آنتن دیگه دوستان عزیز اینجا تفاوت را چیز میکنیم، اینا تفاوت کاری نیستن ولی خب برای کارکرد ما مجبور خدمت دوستان بگیم. اجازه من این دوتا آنتن زمین بذارم. خب یه آنتن میبینی اینطوری هستش دوستان، اینا هیچ فرقی از لحاظ کاری نداره. یه آنتن میبینی اینطوری هستش، ببین دوستان یه آنتن هستش حداقل فاصله رو با لبه چیز داره و شست شما روی کار سوار میشه، شست شما روش سوار میشه، ولی این نه، شست شما هم میتونه روش سوار بشه هم میتونه پشتش قرار بگیره. پس راجع به این چیزای آنتن زیاد چیز نباشین، هر دوتاش اوکی هستن، بسته به شست شما داره که حالا شستت روی آنتن سوار بشه دوست من، یا شستت بخواد بیاد پشت آنتن قرار بگیره و روی آنتن هم محکم بگیره. ولی این دیگه راحت میاد و دقیقاً سوار شست از پشت پایه که رو آنتن قرار گرفت مستقیم روش. ولی این همونطور که دقت میکنین دست با یه زاویه شست میشکنه میاد روی کار. ببین حالا این ارتفاع و این زیاد تفاوتی نداره، حالا هر دوستی میتونه با این کار کنه یا با این، دیگه سلیقه شخصی هستش. برای یه آدم حرفه‌ای اصلا اگر این بالا باشه این پایین هم باشه تفاوتی نداره. الان مثلا من خودم میخوام بزنم، ببین دوستان من یه ذره سنس کنم دستامو و بخوام الان بزنم، همینطور که میبینید یه آنتن 2 سانت بلنده، یه آنتن چسبیده به مماس در حد نیم سانت بالاتر از پایه. ببین دوستان من هیچ تفاوتی ما اینجا احساس نمی کنیم. ببین این برای شما میگم دوستان عزیز جهت آموزش هستش. حالا عزیزان نکات دقیق بگیرید و یک به یک رعایت کنید. حالا بس ما چون بحث آموزشی هست مجبوریم یا از این استفاده کنیم یا از اینا. حالا اینو خواستم خدمتتون عرض کنم که در هر صورت بنده ای که به صورت حرفه‌ای کارم هستش، ببین الان من میزنم این بلند این کوتاه، هیچ تفاوتی ببین دوست من سرعت های یکی و به قولی میگیم واگرا همگرا، آنتن همگرا وقتی میاد و واگرا، اینا رو به ذهن بسپارید. حالا ما آموزشامون رو روی آنتن ها دقیق ریز میکنیم و نکات ریز هم میگیم که دوستان لذت ببرن. خب دوستان حالا این تا اینجای کار که دوستان متوجه شدن، ما حالا مجبوریم یکی از آنتنا رو چیز کنیم که مماس به چیز باشه و بتونیم کارامون انجام بدیم. در طی آموزش هر دو تا از هر دو آنتن حسابین، الان هر دو آنتن شبیه به هم. الان عزیزان من ببینید دوستان بازم تاکید میکنم الان بحث ریزکاری های تخصصی هستش. همینطور که میبینید دوست عزیز من وقتی شما یک سمتی از هر، ما آموزشامون هم 100% در محیط های باستانی خدمت دوستان عرض کنم میذاریم که دوستان حس یعنی در محیط بودن بهشون دست بده. ما اطرافم اگه ما الان یه زوم هم پایین داشته باشیم نمای سازهایی که پایین کار هستش معلومه، کلا سازهای باستانی چندین هزار ساله هستش که در کف این ورودی هستش. خب دوستان ما میریم سراغ آموزشمون. عزیزان دوستان عزیز بحثا یکم با دقت پی بگیرید. ما وقتی دستامون میزنیم، ببین دوست من اینا تو خاطرتون باشه، ببین بحث آموزش هستش. ببین ما یه برگشت داریم یا واگرا بهش میگن و یک همگرا داریم یا واکنش روی اشیا. حالا دوستان عزیز شما باید به حدی علاوه بر اینکه دازون داره مسیر به شما میده و با چشمتون مسلطی و همه چیزم دارید عیناً میبینید، ولی دقت کنید به سرعت های آنتن، دقت کنید به تک آنتن چطوری کار میکنه. حالا تک آنتن مبحثش جدا هستش ولی دو آنتن هستش که قدرتمنده و شما را خیلی سریعتر از اون چیزی که فکرشو میکنید به شی میرسونه.
چیزی هم که اینجا من باید براتون دوباره تاکید کنم، چون دوستان خیلی از افراد حالا دنبال معادن، دنبال رگه آب یا دنبال اشیاء باستانی هستش، شاید مثلا در طی شب هم بخوان کار کنن. شما اگه علمی داشته باشید که بتونید با توجه به فاصله دهنه آنتن، یعنی با توجه به دهانه های آنتن که جابجا میشن، شما بتونید مکانتون رو حدس بزنید، یک گام جلوتر هستید و در وقتتون صرفه جویی میشه و میتونید حدس بزنید. ببین دوستان، ما الان یه غاری روبرومون هستش، ما این غار الان دقیق در یک سطح هستیم. ببین ما الان روبروشیم. حالا ما دیگه نمیان که دره رو حساب کنیم که ما بریم پایین از دره بیایم بالا. ما همینجا که غار روبرویمون رو بزنیم بحث آموزش هست. شاید غار الان در فاصله خدمت دوستان عرض کنم 300-400 متری ما، دیگه 400 متری ما کفش هستش. ببین دوست من، اینجا که بزنی، ببین دوست من، ما الان چیزی نداریم، ولی خب اگر درون همون غار شیئی باشه، آنتنها در این حد، ببین دوست من عمدن انگشتام پشتشه که بتونم فاصله ها رو برای شما محاسبه کنم. اگر در اون غار روبروی 400 متری ما شیئی باشه، دستگاه به این حالت وای میسه. یعنی به دقیقاً دقت کنید، اینا که میگم تمام فرمول ریاضی هستش. یعنی بین دو آنتن اگر ما بخوایم اندازه بگیریم، خب میشه حدوداً بین 35 تا 40 سانت. شما در 400 متری هستید. اگر چنانچه دست شما بیشتر باز بشه، در این حد باشه، یعنی از نیم متر بالاتر باشه، شما متراژ کارتون رو ببری روی 700 متر به بالا. دوستان روی 700 متر به بالا، یعنی 2 برابر این مسیری که ما با غار روبرویی داریم. چنانچه همینطوری ضریب کار رو بیارید پایین، یا اگر دهنه بیشتر باز شد، شما در 1 کیلومتری هستید. بعضی موقع میبینید دست به این دهنه باز میشه که حالا یا نشان دهنده یک نقطه بسیار مهم هستش، یا نشان دهنده یک محوطه باستانی هستش که ابعاد به شما داده. وقتی فاصله آنتن در بیشترین حد قرار بگیره، یا شما نقطه بسیار مهمی در دور دست دارید، یا در یک منطقه باستانی در دور دستتون دارید. حالا به همین ترتیب دوستان، هرچه اندازه های کم بشه، مثلا 40 سانت شد، 20 سانت، شما در مثلا 200 متری هستید. همینطوری شما باید روی آزمون خطا بیاین کم و کم و کم و کم تا مثلا بیاید روی 10 سانت. روی 10 سانت در ایت که برای شما ابعاد شما دیگه در 30-40 متری هدف هستی، شاید هم کمتر. و وقتی که دوستان خیلی نزدیک شد و دهنشون به 2 سانت رسید، 2 سانت، 1 سانت، 2 سانت رسید، شما در 2 متری کار هستید. اینا نکته هایی هستن کلیدی برای شب، چون شب شما دیگه تشخیصی شاید نور نباشه، اطراف نتونید با چشمتون ببینید و مسیر رو حدس بزنید. این دستگاه که به شما آمار میده و شما این نکات رو باید دقیق و ریز به خاطر بسپارید تا متوجه بشید دوستان که دقیق هدف شما در چند متریتون هست و در چه مسیری شما حرکت کنید تا به این محوطه باستانی یا به این نقطه بسیار مهم دست پیدا کنید. حالا دوستان عزیز، خدمت دوستان که عرض کنم، بعضی از دوستان کامنت میذارن میگن دست راست ما یک هدفی رو گرفته، دست چپ بر میگرده. ما تو دنیای دازینگ چنین چیزی نداریم دوستان من. اینا خطاهای محاسباتی دازور هستش. حالا یا دازور تازه کاره، یا خسته است، یا متریال دستگاه مشکل داره، اینا دست به دست هم میدن، یه خطای ایجاد میشه و ایشون این فرمول به ذهنش میاد شاید اینم یه فرمولی از دستگاه دازینگ باشه، در صورتی که نه دوست عزیز من. دازینگ روی یک علم خاصی حرکت میکنه و دوستان عزیز گام به گام شما باید نکات ریز رو به خاطر بسپارید. آنتن دستگاه شرایط جابجاییش یعنی به صدم ثانیه به یک حرکت ریز موفقیت شما بستگی داره دوست من. پس محاسبه کنید
بازم تاکید میکنم دوست عزیز، اگر من الان پیش شما دوستان هستم، اینا بحثایی هستش تکنیکی واسه فقط آنتن، حالا خیلی مباحث بسیار کلیدی داریم که دوستان تک به تک اینا رو رعایت کنن 100% به دل هدف میزنن، یا معدن بسیار مهمی بالاخره گیرشون میاد به تورشون میخوره، یا منابع آب. خب دیگه کشور با بحران خشکسالی مواجه است، همه اون هم میدونیم. بتونی 2 انچ 10 انچ آب در بیاری خودش یک گنج. و اینم بعدش هم که دیگه اشیاء باستان که خیلی علاقه دارم و اصلا شاید یه دوستی تو طبیعت گرد باشه، یه دازینگی نیاز داشته باشه تو طبیعت، اصلا به یک کلوخه طلا یا به یک کلوخه پلاتین برخورد کرد، اصلا زندگیش دگرگون شد. چون طلا و پلاتین فلزای آزادی هستن، در سطح کره زمین پراکنده هستن. طرف میبینی شاید رفته یک تیکه کلوخه پلاتین یا یک تیکه دیگه طلا دیده، شاید 20 کیلو، شاید 10 کیلو، شاید 5 کیلو طلای 24 ایار خام تو طبیعت ببینی که اینم خودش یک نکته است برای دوستان طبیعتگردی که علاقه دارن. بالاخره آقا موقعی که میخواد استراحت کنه یه شعاع اطرافشو میزنه و شاید اینجا هم بالاخره موفقیت حاصل بشه و به یک جایی بزنه. حالا ما نمیگیم اشیاء باستان و یک تکه مثلا طلای رافی که اصلا انداخته تو طبیعت و به قولی شکل عجیب غریبی هم داره و بتونه شکار کنه. پس دوستان عزیز دقت کنین، دازینگ در هر رابطه در این 4 مورد میشه استفاده کنید و به بهترین نتیجه هم برسید. دوست عزیز من، مبحث دیگه که دوستان راجع به آنتنا هستش، آنتن ها را دوستان عزیزان شما شاید بتونید طول 65 سانت آنتنا تمیز کنی، یا رفت زیر لاستیک ماشینت یا افتاد از صخره پایین تا برداشت شاید بتونی درستش کنی. نکته کلیدی دوستان، مواظب این چند سانت ورودی به پایه باشین، این خیلی مهم هستش. ببین یکی از نکات خیلی مهم دازینگ این 5 سانتی که در پایه فرو میره. به چه دلیل؟ چون اگر این 5 سانت آسیب ببینه، کج بشه یا قرص برداره، روی سیستم کار 100% تاثیر داره. به چه دلیل؟ چون توی پایه ایجاد استکاک میکنه دوست عزیز من و شما را به اشتباه بسیار، اصلا بگم 100% میندازه. شاید روی نقطه رفتی خواست افت کنه، یک لحظه استکاک مانع شد، یا شاید 10 نقطه، یک نقطه بسیار مهم از دست دادین. پس دوستان عزیزم، دو آنتن رو این خدمت شما هستم، چند سانت 5 سانت آخرای آنتن تحت هیچ شرایطی پیشتون آسیب دوستان عزیزم نبینن. دوستان من فقط هم گفتم از متریال قدیم استفاده کنید، تحت هیچ شرایطی از آلیاژ جدید استفاده نکنید دوستان من، چون اگرم وقت بذارید 100% مطمئن باشید که اگر فوق حرفه‌ای هم باشید شما رو به خطا میندازه. دلیلش چیه؟ وقتی بافته این متریال از صلب باشه، آهن باشه، حالا بنده هم حرفه‌ای شما هم حرفه‌ای، ما یک خوراک طلا، پلاتین یا نقره به دستگاهمون میدیم و خیلی هم رو خودمون مسلطیم و نمره قابل قبولی هم میگیریم که آقا من یک دازور حرفه‌ای هستم و میتونم چه کارهایی که انجام بدم. خب این دستگاه وقتی مشکل متریال داشته باشه چی کار میکنه؟ شما خیال میکنید این دیگه اصله، دارید استفاده میکنید، منم باشم شما باشید دچار خطا میشید. قبل از اینکه این آنتن و پایه شروع به ردیابی خوراک شما کنه، چون بافتش از آهن، صلب و فلزات به درد نخور و به قولی یعنی فاقد ارزش هستش، این دستگاه اول شروع میکنه دوستان به رد همین فلزات بی ارزش زدن، بعد شروع میکنه تازه 3م یا 4م
خوراک شما را دنبالش میگرده. بعد دوستان کامنت میذارن و میگن آقای تماسبی مثلا سرعت دستگاه پایینه یا من دچار خطای محاسباتی شدم. نه دوست من، شاید اصلا متریال اشکال داشته باشه و خود متریال دستگاه مستقیم روی کل سیستم و کل کار و کل این پروژه تأثیر داره. پس دوستان از متریال بسیار قدیم 30-40 سال به بالا استفاده کنید. از جدید تحت هیچ عنوانی پیشنهاد نمیشه که دوستان حتی 1 ریال تومن 1 قرون هم سرمایه گذاری دوستان من بکنن. اینا نکاتی بود که خدمت دوستان واجب دونستم الان عرض کنم. با ما باشید دوستان در ادامه و مباحث مهمه. دوستان عزیزم یه مسئله مهمه که باید اینجا خدمتتون عرض کنم، صحبت در مورد مناطق مثلا نمناک و مرطوب هستش. اتفاقا مناطق نمناک و مرطوب بسیار روی دستگاه دازینگ یعنی به طوری بهتر قدرت بهش میده که سریعتر عمل کنه. پس همه مناطق زیر کنترل و سیطره قدرت دازینگ هستش، چه صخره، چه دشت، چه هر تپه، چه مقبره، چه هر سازه زیر. ولی مناطق مرطوب مثل شمال کشور یا هر جای دیگه چون مناطق مرطوب هستش، این بهترین کمک به سیستم دازینگ هستش و دازور نهایت استفاده را از این نمناک بودن زمین میگیره. دوستان عزیز یک مبحث دیگه هم که اینجا باید خدمتتون عرض کنم عزیزان من اینه که مثلا خوراکی که شما درون دستتون قرار میدین، حالا بگین منطقه فرض کن گچ هستش، اصلا هیچ تأثیری نداره، چه گچ باشه چه هر نمیدونم آهک باشه، هر چیزی که مد نظر شما هست، اصلا بافت مولکولی چیزی که شما دارید به خوراک دازینگتون میدین و دازینگ کار میکنین، حالا طلا، نقره یا پلاتین، ما این سه فلز حالا برای شما میگیم، حالا تا مفرق هم هستش. خب دوست عزیز چه شباهتی این بافت مولکولی طلا یا نقره به مثلا سیلیس داره یا به ریشه درخت داره یا به آهک داره یا به سفال، کوزه و ذرات؟ دوستان عزیز این ذهن وقتی بره سراغ یک مبحث اشتباهی، اونجا ناخودآگاه دچار اشتباه میشه، دوباره رو سیستم هم عمل میکنه و کل کار خطا میده. حتی اگر یه نقطه درست هم بگیره پیش خودش کار میکنه آقا این منطقه گچی هستش یا کلی این منطقه صخره‌هاش در دیوارش دشتش گچ هستش، شاید من اشتباه دارم میزنم. نه دوست عزیز شما دارید دقیق میزدید. هیچ گونه بافت طلا، بافت نقره، بافت پلاتین و بافت مفرق شباهتی نداره دوست عزیزم. چه شباهتی داره با گچ یا با سیلیس یا با ریشه درخت یا با چیزهای دیگه؟ پس دوستان عزیز خواهشی که ازتون دارم ناخودآگاه خودتون رو درگیر یک سری مسائل که به وفور در فضای مجازی یافت میشه و الکی بدون هیچ تخصصی میان ربط میدن آقا دازینگ روی سیلیس زد، روی نمیدونم ذرات زد، روی داداش عزیزم شما اگر خوراکم به دستگاهتون ندید سازه برای شما پیدا میکنه، سازه زیر زمینی به شما میده. حالا اون سازه یا ساخت دست بشر هستش یا یک حفره هستش یا یک تونلی هستش یا یک غاری که اون زیر پیدا نیست. عزیز من این نیست که دوستان میان خوراکی که شما میدید خوراک ببری زیر سوال که نه عزیزم من با خوراک زدم خوردم به فلان چیز. دوستان عزیز اینا همه خطای ذهنی هستش و تو این آمار بهش میگن خطای دازور، یعنی دازور داره اشتباه میکنه، وگرنه دازینگ داره کار خودشو میکنه، به شما آمار میده، لوکیشن میده و هر جایی هم با قدرت اونجا را به شما داد بدونید و در جریان باشید، وقت بذارید، تحت هیچ شرایطی عجله نکنید.
تا به نتیجه مطلوبتون برسید. حالا چه معدن باشه، چه رگه های آب باشه، چه اشیاء باستان باشه و چه کلوخه های طلا و پلاتینی که تو عمق یا روی زمین پراکنده است. اصلا تصور کنید از کیهان هستی، از دل نمیدونم سیارات دیگه یا از دل همین سنگای چی میگن شاب سنگا، آقا یه تیکه افتاده رو زمین و شما ورش داشتین. خب دوست از اینجا شما نباید اشتباه کنید که بله آقای عزیز من خوراک طلا دادم مثلا اونا زد، خوراک نقره دادم دوست عزیزم، اینها همه اشتباه دازور هستش. وقتی من خوراک میدم و سرعت خیلی خوبی دارم، خب دوست عزیز من این حتما دازینگی شما یک چیزی پیدا کرده که 100% به خوراک شما شبیه هستش عزیز دل من. پس خودتون رو به اشتباه دوستان عزیزم نندازید و این نکات تک تکش نکاتی هستش که روی موفقیت تأثیر 100% داره و عزیزان دلم به اشتباه نیفتید و تحت هیچ شرایطی هم کار خودتون رو بکنید. چی فکرت یک لحظه رفت جایی، دازینگتو بذار زمین، برو استراحت کن. لغزیدی، پاد لغزید، یه لحظه احساس درد کردی، یه تنشی بهت وارد شد، دستگاه تا بذار زمین، 10 دقیقه 5 دقیقه استراحت کن، بعد شروع به زدن دوباره و ردیابی و نقطه زنی کن. دوستان عزیزم خواهشی که ازتون دارم فقط ریلکس بودن ذهنتون رو روش کار کنید. گفتم در پارتای قبلا ولی بازم نیاز هست بگم، شاید دوستان یکی همینطوری مثلا این ویدیو رو رد کنیم بخواد ببین اول آخر فیلم چی شد. دوست از من ویدیو سراپا نکات کلیدی هستش. یه موسیقی ملایم گوش کن، 5 تا نفس عمیق بکش، ریلکس شو، اصلا نیم ساعت دستگاه تا بذار زمین، به طبیعت نگاه کن، حال کن از طبیعت، حالشو ببر، لذتشو ببر، بعد شروع کن به ردیابی و نقطه زنی. پس دوستان عزیزم ذهنتون و دازینگتون همه باید آماده باشه، شرایط بدنی اوکی، خستگی وجود نداشته باشه. اگه شما مثلا دارید راه میرید نفس میزنید، خب چطور میخوای دازینگ بزنی که دقیق بخوره بعدم؟ مثل اینه که من با یه اصل تک تیرانداز دارم میرم نفس میزنم، میخوام شلیک کنم بزنم به دل، خب نمیزنم دوستان. تا من ریلکس نشم تکیه‌گاهمو پیدا نکنم اساسی کار نکنم نمیشه. دوستان عزیز نکته بعدی هم که لازم دونستم بهتون میگم، دوستانی که تازه کار هستید ببینید من الان شما دارید دقت دستای من میخوام طریقه دست گرفتن دازینگم اینجا برای یک بار دیگه در چند ثانیه خدمتتون عرض کنم. دوستانی که حرفه‌ای هستن شاید بیان خود بازوهاشون از بدنشون چند سانت فاصله بگیره، حالا این زاویه 90 درجه هستش ولی خب دست از بدن فاصله بگیره. ببین من حرفه‌ای ام، دستم از بدنم فاصله داره و شروع میکنم به زدن. خب کسی که اول کارشه بیاد برای خودش تکیه‌گاه ایجاد کنه، 2 تا بازوشو به بدنش بچسبونه، نفس عمیقش هم بکشه. وقتی دید آروم هستش، ببین دوستان یه نفس عمیق، ببین دستام تکیه‌گاه هستن، سرعت دستام قابل قبول هستش و دچار هیچ گونه اشتباهی هم نمیشم. تا زمانی که حرفه‌ای شدید و پله پله دارید حرفه‌ای میشین، میتونید دستتون هم از بدنتون جدا کنید که دیگه پیش خودتون بگین آقا حالا شاید نفس کشیدن من نخوام رو تاثیر بذاره. بله این تو گامای بعدی شما بهش دست پیدا میکنید، ولی همین یه باره دست تا اینطوری باز بذاری شاید نتونی اصلا تراز بگیری، ولی وقتی بازوات به بدنت چسبید شما یک انرژی مضاعفی به دستاتون میاد و رو کنترل 2 تا آنتن دقت دارید. ببین دوستان من این نکات رو به خاطر بسپارید عزیزان، در ادامه با ما باشید. عزیزان من برای اینکه ریلکس بشید دوست عزیزم 4 ثانیه دم، 4 ثانیه نگه داشتن، 4 ثانیه بازدم، 4 ثانیه مکس،
این بهترین سفارش هستش واسه یک دازور که این دازور بتونه با موفقیت هرچه تمامتر به پیش بره و نقاط یک به یک پشت سر هم جاروب کنه. دوستان عزیز، بهترین یکی از بهترین محاسن دستگاه‌های سیستم دازینگ شرایط رفع فلزات مزاحم و به در نخور هستش. اصلا دازینگ فلزهایی بجز خوراک شما به کارش نمیاد. اگر دنیایی از فلزات، میکسی از فلزات دور من باشه، دوست عزیز من، هر فلزی که مد نظرتونه، من الان نقره دادم، من روی نقره فقط دارم کار میکنم و سطحیابی ابعاد اشیارم به شما میگه. شما قبل از اینکه حفاری کنید قفل سینه‌تون مشخص میکنه. ببین دوست عزیزم، وقتی این سازه، فرض کنید سازه سنگی هستش، ببین دوست من، اگه من بیام اینجا ابتدای آنتنم اولین ضربه درم اینجا باشه، خب من متوجه میشم که از اینجا کار من داره شروع میشه. همینطور که من میام جلو رو قفل سینه میشم. خب قفل سینه بنده هرچی بیشتر باشه من متوجه میشم که حجم زیادی از اشیا ریخته شدن، حالا یا پراکندن یا اصلا یه چیز بزرگی هستش، شاید یک تابوت سنگی هستش، شاید اصلا یه سازه، شاید یک به قولی میگن یک خزانه هستش. ابعاد به شما میده. پس دستگاه دازینگ علاوه بر قدرت بسیار زیادش در طول عرض مکانهای باستانی زدن و نفوذ در عمق، همینی که فلزات مزاحم رو برای شما حذف میکنه و شرایط سطحیابی رو برای شما انجام میده و شما قبل از حفاری متوجه میشید که ابعاد کارتون، یعنی عیناً چشمتون داره میبینه. بازم گفتم دوستان، وقتی دستگاه قفل کرد و شما ابعاد رفتید، من اینجا قفل دارم از بغل این صخره فرض کن تا بیام اینجا و از اینجا باز میخواد بشه که دیوار به من بده، دیوارمو میگیرم و بعد آنتن باز میشه، یعنی من کل محدوده رو رفتم. خب دوباره من برمیگردم میزنم دیوار سمت شرق، شما باید سمت شمال جنوب شرق دیواره کارتون مشخص بشه. حالا شاید یه جا راه نداد سه جهت مشخص کنید، دو جهت، ولی خب وقتی قفل سینه اومدید و قفل سینه انجام شد، همینطوری که شما آرام، ببین راه رفتن آرام حین قفل سینه خودش کلید موفقیته. اگر تند گام برداری این تعادل به هم میخوره. شما وقتی روی قفل اول رد کردین، یعنی ضربه در اول رد کردین و اومدید که قفل سینه بگیرید، یک مکس میکنید همونجا، نقطه را که گرفتین ادامه میدین، آرام آرام، یعنی شمرده بسیار آروم حرکت میکنید. مثلا قفل سینه کامل، الان خب قفل سینه کامل تا اینجا که مثلا میخواد بیاد، میگی شما دیگه دارید به دیوار میخورید، شما ضربه در آخری میفهمید دیواره. پس قبل از کاوش شما میفهمید که ابعاد زیر کارتون حجم فلز چقدر هستش. دوستان این نکات کلیدی هستش، اینا رو دقت کنید. من بعضی از دوستان لطف میکنن میگم یک مثلا کلیپ 1 دقیقه یا چند ثانیه از نوع دازینگ زدنت برای من بفرست. میبینید دوست عزیز ما میاد روی اینطوری داره راه میره و داره دستگاه میزنه. ببین دوست عزیز من، این که 100% خطاست. این راه رفتنی که مد نظر دوستان حرفه‌ای هستش، دوست عزیز من شما رو نقطه میتونی راه بری، نه اینکه مثلا شما بخوای 100 متر راه بری تا به نقطه برسی. نه، تو پارت‌های قبلی هم اشاره کردم، دستگاه تا جمع کن، آسیب نبینه، جفت آنتنات رو بگیر توی دستت. الان مثلا آمار داد 100 متر پایین. بذار اینا یه توضیح دیگه بدم تا این موضوع حتما براتون بگم. ببین عزیزان، اینو دقت کنین، بازم تاکید میکنم، قفل شد و شما وارد قفل مورد نظر، سرعت دستگاهتون عالی بود و به هم اومد، شما را امیدوار کرد و شما قفل اول انجام دادید. قفلی که اومد رو سینه، ببین الان من دستم پشتشه و میخوام بحث آموزش هست. قفل سینه شروع شد،
یعنی اینقدر آروم راه میرید که دستگاه یعنی آب تو دلش تکون نخوره تا جایی که باز میشه. راه رفتن روی قفل خیلی مهم هستش. اگر حالا من دستگاه زدم، سازه پایینی یا همون قار رو به من داد، آقا من دستگاه زدم دوست عزیزم و قار رو در این حد اندازه به من داد، سرعتش هم مثلا اینطوری من گرفتم، خیلی سریع دستگاه اومد به هم و آمار به من داد. خب من دیگه اینجا میفهمم طبق محاسباتی که از دهنه های آنتن به دست میارم، من باید دستگاه ما دیگه نمیتونم که راه برم. فاصله دستگاه میگه شما در 400 متری هستید، کفش در 300 متری، حالا ما میگیم 500 600 700 متر. من دوستان اینایی که دارم خدمتتون از من یک تجربه کردم. من در 1 کیلومتری هم دوست عزیزم به خود دل هدف زدم. 1 کیلومتر با زبون گفتن راحته. من 1 کیلومتر وایسادم تو دل شب زدم، مسیر رو مشخص کردم، راه رفتیم. نه اینکه راه بریم، دستگاهمون رو جمع میکنیم، فاصله طولانیه، اینا آسیب نبینه. حتی میخوای یه استراحتی به مشتات بدی، دستگاه تو کیف حملش میذاری که آسیب نبینه. همین مسیری که شما تا اونجا بری هم یه آرامش روحی و ذهنی به دست، هم مشتت خسته میشه. اینا نمیگیری تو دستت 300 متر راه بری، همه چی میذاری تو کیف حمل، دست آزاد، کیفتو میذاری رو دوشت یا دوستی همکاری کسی باته، آروم راه میرید تا برسید در نزدیکی نقطه‌ای که فرض کن اون غار روبروی هستش. اونجا که زدی دوست عزیزان در مثلا 500 متریش حالا 400 متریش ما زدیم داریم راه میریم. شما آروم آروم که برید جلو میرید رو مثلا 200 متری میزنید، 100 متری، 50 متری، 3-4 بار این مسیر رو میزنید تا به دل هدف برسید. و دوست عزیزم، دوستانی که کلیپ برای من میفرستن، میگم دوست عزیزم میخوام ببینم طریقه دستگاه زدن تو، متاسفانه میبینی دوست ما چنان تو فیلم عجله داره و راه میره که باعث تعجب خودم میشه. ما راه رفتن نداریم. گفتم عرض کردم خدمتتون، آیا حین شلیک با یک اسلحه گول زنی که میخوای به دل هدف بزنی مگه میشه راه رفت و دوید و زد؟ خب این اصلا 100% خطاست. احتمال موفقیت 1% هم نیست، ولی وقتی مسلط باشی 100% موفقیت هم حاصل میشه. پس دوستان عزیز، ابعاد مسافت ها به خاطر بسپارید و دستگاهتون رو جمع کنید، بعد حرکت کنید به سمت هدف. این نکته هم داشته باش عزیزان من، با ما باشید. همراهان عزیزم، ببینید عزیزان من، با افکارتون مبارزه نکنید. یه فکری چیز منفی اومد توی ذهنتون، فکر کنید یه ابر اومد رد شد. دوست عزیزم اینا نکات کلیدی هستش. اینا به اصلا مدیتیشن، این که خودت آماده کنی و بتونی دوست عزیزم در یک محیطی قرار بگیری و هیچی اون محیط شما رو به طرفش نکشونه، اینه که به شما قدرت برتری میده. وقتی وارد یک محیطی شدی، حالا باستانی، مقبره، تومولوس، کوهستانی، غارهای باستانی، هر جا، و اصلا ریلکس بودی، مهم نبود برات و فقط اجازه دادی دازین کار خودشو کنه، اونجا دیگه شما بهتون میگن حرفه‌ای. دیگه یک آدم حرفه‌ای هستی که پشت سیستم دازینگ قرار گرفتی. عزیز من، دوستان عزیز، نکات آرامشی ذهن و بدن رو یک به یک، گام به گام براتون میگم در هر پارتی، ولی شما خودتون ببینید چه روشی بهتر شما رو آروم میکنه. شما ببینید نفس کشیدن آرومه، چیز دم و بازدم در یک منطقه با آرامش شما رو بهتر به ریلکسی میرسونه، یا مثلا گوش دادن به یک موسیقی، یا نگاه کردن به طبیعت، یا چی بگم، حالا یه نخ سیگار کشیدن، نمیدونم. اینا رو میگم که خودتون ذهنتون آماده باشه. ولی دوستان، نکاتی که ما اینجا میگیم خدمتتون، مثل اینکه یک موسیقی گوش بدید یا بدن خسته باشه، اینا رو ما درک کردیم و در آزمون و خطاهای زیادی گذروندیم تا به این نتیجه رسیدیم که این چقدر واسه دازور مهم هستش. دوستان عزیز، یه نکته‌ای هم که دوباره اینجا باید بهتون اشاره کنم دوستان عزیز، ما الان فرض کنید
اینجایی که ما وایسادیم، همین تخت سنگی که این تک درخت روش هستش در منطقه باستانی هستیم، شما تصور کن دوست من، شما اینجا را دستگاه زدی، ابتدای سازت هستش، 5 متر اون طرفترم انتهای سازه به شما داد. خب شما یک سازه به طول 5 متر و عرض فرض کن 4 متر داری. خب این ابعاد به شما داد، نقطتون هم دقیق هستش. دوست عزیزم، چنین مکان بزرگی یا شما جایی دیدید؟ حالا من مثال زدم، الان فیلم بردارمون بگیره، شما فرض کنید همین تخت سنگ مثل یه قالی فرش هستش، فرض کن این یک نقطه به این بزرگی هستش. اینجاست که دازور به چالش کشیده میشه. چطور دوست من؟ اینجاست که دازور باید قدرت خودش رو نشون بده و بتونه در طول این دیواره سازه 5 متر در 4 متر بهترین قفل سینه رو داشته باشه، بهترین حجم تجمع این انرژی ساطع شده از اشیاء باستان دفع شده را داشته باشه که در زیر دفع هستن و بیشترین تشعشعات میدن که اونجا را بتونه بزنه و به بهترین موقعیت تو حفاری دست پیدا کنه. شما دوست من در یک محدوده 4x5 هم حتی نیرو هم داشته باشه، امکاناتت هم اوکی باشه، سخته. پس اینجا دقتت میبری بالا. اگر آدم حرفه‌ای هستی نیاز به کابل نداری و در بهترین حالت بهترین قفل سینه را هر جای این اتاق گرفتی یا این سازه گرفتی اقدام به حفاری میکنی. 1 2 اگر حرفه‌ای نیستی از کابل کمک میگیری، کابل تا اینجا پن میکنی، روش یه نقطه میزنی، دوباره میذاری اونجا، میذاری اینجا. ابعاد کار مثلا 1:1 هستش، میشه 5 جا 4 جا در طول این مسیر جابجاش کرد، ولی فرق میکنه. یه آدم حرفه‌ای هم اگه هستی دوست من، راحت بدون کمک کابل میتونی بیای و نقطه تا قشنگ پیدا کنی. بهترین مکان، بهترین این لوکیشن که به شما داده، بهترین جای این لوکیشن رو شما پیدا کنید که اونجا دست به حفاری بزنید. پس دوستان عزیز، این نکات طلایی رو به ذهنتون بسپارید. وقتی وارد محدوده زیاد شدید و ابعاد طول عرض کارتون زیاد بود، اینجا هول نشید. اینجا بازم اگر حجم جنستون زیاد بود، شما اگه تخصص داشته باشید، بیشترین حجم اشیایی که یه جا هستن رو میگیری، بعد میری سراغ بقیهش. اصلا شاید وقت نشه شما به بقیهش دست پیدا کنید. شاید همین حجمی که اینجا هست برای شما کافی باشه، سریع برداری و بری بچسبی به زندگی. دوست عزیز من، پس این نکات ها روی لوکیشن هایی که دازیر به شما میده دقت کنید. عجله نداری دوست من، نقطه رو پیدا کردی، سازه رو پیدا کردی، بهت داد. هم قفل ابعاد قفل اولو به شما داد، قفل لوکیشن رو به شما داد، 4 جهت اصلی رو به شما داد، محاسبه ریاضی هم کردی، ابعادم به دست آوردی. حالا بشین، ریلکس شو، استراحتتو بکن، قهوه‌تو بنوش، چایتو بنوش، یه میوه میل بفرما، یه موسیقی باحال، نمیدونم ادل، معین حال میکنی گوش بده، بله یه آهنگ خیلی باحال گوش بده، ریلکس شو، بعد پاشو لوکیشنی که دازینگ بد داده روی خطی بزن. دوباره تاکید میکنم، مثل یه صفحه شطرنج. ببین بیشترین قفلت کجای اتاق هستش، تقسیم بندی کن. 4 متر عرض اتاق هستش، رو 4 متر شما بزن، این قفل داشته باش، جابجاشو، قفل بعدی هم داشته باش، جابجاشو. قفل این قفل یعنی قفل سینه، بیشترین قفل سینه ای که داشتی و دیدی سرعتش هم میلیمتری با بقیه متفاوت بود، اونجاست که شما دقیق به بیشترین حجم دست پیدا کردی و درون هر عمقی هم که باشه اونجا شما راحت میتونی جنستو در بیاری. ببین دوست عزیز من، ما الان یه سازه سنگی اینجا داریم، اگه دقت کنید به صورت تصادفی خوردیم بهش،
دقیق یک سازه سنگی هستش در ابعاد 2.5 در 1. حالا ما فرض کن ما میخوایم اینجا رو الان ما با دقت بی‌نهایت میخوایم اینجا رو بزنیم. ببین دوست من موسیقی رو گوش میدم، ریلکس میکنم، نقطه من لوکیشن شو دارم الان کامل مشخص هست، یه ایستاده میزنم دوست من، ببین سنس میکنم با خوراک نقره. بعد شما طلا نقره اگه پلاتین هم داشتید بزن. حالا طلا و پلاتین هم نزدیک به هم و در یک خانواده هستن تقریبا به خاطر چوگالی بالاشون. خب ببین دوست من خودم خوشم اومد، یه لحظه چشمم اینجا رو گرفت، اینجا رو یه دستگاهی بزن. این دوست من چیزی به عنوان نقره اینجا نیست. حالا ما رو طلا هم تستش میکنیم، همین جواب داد که واگرا داشت، آنتنا برگشتن که هیچی. اگر همگرا داشت و قدرتش برای من قابل قبول بود، با محاسبه‌ای دقیق یه خودکار برمیداریم، محاسبه میکنید چقدر نیرو میخواد، چقدر وقت میبره، اینا رو با دقت برید که کارتون رو اصول و پایه انجام بشه. دوستان عزیز، تمام این فرمولایی که ما در اختیار شما میذاریم حاصل سالها تجربه است، حاصل سالها زجر کشیدن و جابجا شدن در محیط هایی هستش که خدا میدونه چقدر ما سختی کشیدیم تا به این فرمولا دست پیدا کردیم و به این همه علم ناشناخته دازینگ. دوست عزیز من در هر موفقیتی که به ذهنت برسه با این کسب کردم، معدن، آب و لاغیر. ببین دوست عزیزم، فقط دقت، حوصله و پشتکار، بخصوص عزیز دلم ریلکس بودن ذهن و جسم فراموش نشه. خستگی بدن، خستگی ذهن دشمن کار با دازینگ هستش عزیز دل من. دوستان عزیز، در پارتای بعد فرمولای بسیار مهمتر در اختیارتون میذاریم و شما را گام به گام به سوی موفقیت هدایت میکنیم. دوستان عزیز، سپاس از همراهیتون. سابسکرایب ها یادتون نره، کانال معرفی بکنید به اونایی که واقعا دوستشون دارید و خاک خورده این کارن و ضرر دادن در طی عمرشون، حالا چه مالی چه وقتی. دازینگ رو به دوستان، به افرادی که علاقه‌مندن معرفی کن و شاهد تغییر باش تو زندگی خودتون و اونایی که واسهتون عزیزه. دوستان من، با ما باشید در ویدیوهای بعدی. سپاسگزاریم از همراهیتون و دوستان عزیز باز تاکید کردن دازور علی هستم. فقط یک شماره دارم دوستان، 933 0933 0911 399 و دازور پرو هم آدرس تلگرامی ما هستش. دوستان مواظب خودتون باشین تا پارت بعدی. عزیزان همگی رو به خدای بزرگ میسپاریم. مانا و پایدار باشید عزیزان من.